من هنوز با دشمنم همکاری نکردم که اون نتونه توانشو بده. اگه قرار باشه به دشمنم هم زخمی میزنم که زود خوب شه. من هنوز احساسات کسی رو نکشتم. من هنوز نون کسی رو نبریدم. من هنوز به کسی توهین نکردم. ممکنه شوخی کنم با کسی، اما همون شوخی رو تو جمع هم با دوستم نمی‌کنم. کاش حواسمون باشه این جایگاهی که الان داریم کاملا موقته. خیلی